سلام دوستان، وقتتون بخیر. با دوره مقدماتی ترید کریپتو در خدمتتون هستم و قرار داخل این دوره تحلیل تکنیکال کامل یاد بگیریم و ترید کردن رو در بازار کریپتو در حد مقدماتی آموزش ببینیم و با هم دیگه کار کنیم. اما اینو بهتون بگم، اسمش دوره مقدماتی تریده. اطلاعاتی که بهتون میدم واقعا اطلاعات جامع و خوبیه و گلچین شده از چیزهاییه که به دردتون میخوره. یعنی مطالب مختلفی که شما داخل یوتیوب جای مختلف و سوشال مدیا میبینید رو من گلچین کردم و چیزی که خودم دارم استفاده میکنم و نتیجه گرفتم و به صورت کاملا کاربردی و به زبان ساده، به ساده ترین حالت ممکن که برای همه قابل درک باشه آماده کردم و در اختیارتون قرار دادم که داخل این دوره قدم به قدم با هم دیگه میریم جلو تا به اون نتیجه دلخواهمون برسیم. فقط این نکته رو بهتون بگم که نتیجه گیری شما بستگی به تلاش خودتون و توجه به نکاتی که میگم داره و قرار نیست که سریعا تا دوره رو تموم کردین شما نتیجهش رو ببینید. حداقل شما باید 3 ماه تمرین کنید مطالبی که بهتون آموزش داده میشه و نکاتی که بهتون میگم رو. اما این مسیری که اومدین مسیر خوبیه. دوره‌ای که الان تهیه کردین دوره‌ای که هم قیمتش مناسبه و هم دوره کاربردیه. تاکید میکنم این دوره خیلی کاربردیه. مطالب حاشیه‌ای و مطالب زرد نداره که فقط بخوایم تایم دوره رو ببریم بالا و بتونیم بگیم که مثلا 20 قسمت، 25 قسمت، 30 قسمت، 40 قسمت ما دوره داریم، اینقدر زمان گذاشتیم، وقت گذاشتیم. نه، اگر تعداد جلسات ما 25 جلسه است، 30 جلسه است یا هر چیزی، مطمئن باشید دونه به دونش کاربردیه و ما میخوایم که نتیجه عالی بگیریم. مطالب تکراری یا به درد نخور داخلش نیست، گلچین شده است. بریم با هم دیگه شروع کنیم ببینیم چه خبره داخل این دوره. اول سرفصل‌ها رو با هم دیگه بررسی کنیم. قدم اول میریم سراغ آشنایی با بازار کریپتوکارنسی که داستان چیه و قرار ما چی رو ترید کنیم. یه سری اطلاعات هست که مثل بلاکچین چیه، بیت کوین چیه، اینا رو میتونید داخل گوگل پیدا کنید. لطفاً وقت بذارید و خودتون سرچ کنید. روی اونا ما دیگه زمان نمیذاریم. ما مطالبی که اختصاصی برای تریدر رو میخوایم بررسی کنیم و بریم سراغ اصل مطلب. بعد میریم سراغ سایت کوین مارکت کپ که بسیار کاربردیه و خوبه و ما از داخل اون واچ لیستمون انتخاب میکنیم، ارزایی که میخوایم روش ترید کنیم و انتخاب میکنیم یا ارزایی که مثلا میخوایم سرمایه گذاری کنیم، برای سبد سرمایه گذاری میخوایم در نظر بگیریم و از داخل این سایت انتخاب میکنیم. و عرضم به خدمتون که آموزش تریدینگ ویو که ابزار اصلی ماست، همه چیز ماست، داخل اینجا ما تحلیل میکنیم، همه کارمون اینجاست و بعد میریم داخل صرافی تریدمون رو انجام میدیم. میریم سراغ کندل شناسی که اصلا کندل چیه، چه شکلیه، انواعش رو و چه جوری کار میکنه. بعد میریم سراغ روند شناسی که روند بازار چه جوری بشناسیم که این یکی از مسائل بسیار مهم ماست که شما اگر روند بازار رو بتونید خوب تشخیص بدید، معاملات خوبی دارید، تحلیل‌های خوبی دارید. و قدم بعد حمایت داینامیک و استاتیک بسیار بسیار برای ما اهمیت داره، چون سقف و کف‌های ماست و نقاطی که ما باید خرید و فروش انجام بدیم. و PRZ که با حمایت و مهارت استاتیک با هم دیگه در ارتباط هستن، بهش برسیم براتون کامل توضیح میدم. بعد میریم سراغ تایم فریمامون که چه تایم فریمایی رو باید انتخاب کنیم و کجا به دردمون میخوره. و بعد از اون میریم سراغ ابزارهای تحلیلی و تریدمون مثل مکدی، RSI، فیبوناچی، مووینگ اوریج ها، ایچیموکو که به ما کمک میکنن بهتر بتونیم تحلیل کنیم. و مبحث حباب ها که براتون نوشتم مورد شماره 15. حباب ها خیلی مهمن داخل بازار و یه سری از حرکت های شارپی و هشدارها رو ما از حبابا میگیریم که به وقتش بهتون میگم داستانش چیه و چجوری باید شناساییش کنیم. خیلی نکته کاربردیه. قدم بعدی میریم سراغ الگوهای پرایس اکشن که الگو ما زیاد داریم، پترن‌های مختلفی داریم، اما چیزی که خودم دارم استفاده میکنم و ساده ترین هاش و کاربردی ترین هاش، یعنی در عین سادگی خیلی کاربردی هستن، اینا رو بهتون آموزش میدیم. و بعد میریم سراغ این که معاملات اسپات و فیوچرز چه فرقی دارن، چون ما 2 مدل معامله داریم داخل بازار. اول ترید اسپات رو بهتون آموزش میدیم و بعد میریم سراغ فیوچرز که ترید پیشرفته تره و خیلی داستانش متفاوته. و مدیریت سرمایه که یکی از اصلای اصلی بازاره
و از ستونهای اصلی اینجوری بگم بهتره داخل بازار که ما باش سر کار داریم و ریسک به ریوارد و بعدش هم میریم سراغ تنظیمات صرافی و کیف پول اینجور داستانه که چجوری باید اصلا حسابمون رو شارژ کنیم و چجوری باید برداشت بزنیم. و جلسه آخر میریم سراغ آموزش استفاده از سیگنال های خودم که داخل کانال عمومی براتون قرار میدم یا کانال VIP که چجوری باید استفاده کنید که نتیجه بهتری بگیرید. و در نهایت یه جلسه خیلی ویژه داریم که یه سری نکات بسیار بسیار کاربردی رو بهتون میگم برای پایان کار که چطوری بتونین نتیجه بهتری بگیرین و تبدیل به یک تریدر سودده بشید. جلسه اولمون میخوایم با بازار کریپتو آشنا بشیم. خب داخل ایران مردم ایران بیشتر به اسم ارز دیجیتال میشناسن که اومدن تبدیلش کردن به فارسی، اما در اصل رمز ارز. به اسم و اینجور داستانا من خیلی کار ندارم و نمیخوام زیاد فکرتون رو درگیر این مسئله کنم. هر چیزی که خودتون دوست دارید میتونید صدا کنید، بشنوید، هر چیزی که دوست دارید راجبش صحبت کنید، اما ما اون کاربرده برامون مهمه. یعنی داخل این دوره ما سعی میکنیم از هر چی اصطلاح و اسمای عجیب غریب و ایناست دوری کنیم و همونطور که بهتون گفتم اطلاعاتی مثل بلاک چین چیه، بیت کوین چیه، اینا رو میتونید از گوگل سرچ کنید و لازم نیست داخل این دوره زیاد بهش بپردازیم. اما اینکه ما میایم ارزا رو معامله میکنیم، کوینا رو معامله میکنیم، داستانش چیه؟ زمانهای قدیم که پول و اینجور چیزا نبوده مبادلات کالا به کالا بوده. برنج میدادن، روغن میگرفتن، چوب میدادن، فلز میگرفتن و چیزهای مختلف رو با هم دیگه معامله میکردن چون چیزی به اسم پول وجود نداشته. الان ارزهای دیجیتال، کریپتوکارنسی که به وجود اومده، بیت کوین، ارزهای مختلف حکم همون پوله رو دارن. ما دلار داریم، پوند داریم، یورو داریم، ارزهای مختلف داریم. الان پول فقط مثلا دلار نیست، پولهای مختلفی رو داریم که باشون معامله انجام میدیم. اینجا هم ما کوین های مختلف داریم که باشون معامله انجام میدیم. اما مهمترین چیزی که ما باش سر و کار داریم تتره. تتر یک استیبل کوینه که قیمتش همیشه $1 به عنوان یک ارز پایه ثابت ازش استفاده میکنیم برای مبادلات و خرید و فروشمون. یعنی ما هر چیزی رو میخوایم بخریم یا بفروشیم با تتر این کار رو انجام میدیم. مثلا میخوایم ماشین بخریم، مثالش رو میخوام اینجوری بزنم، میخوایم ماشین بخریم، تتر پرداخت میکنیم، ماشینه رو میگیریم. و میخوایم ماشین بفروشیم، دوباره تتر دریافت میکنیم و ماشینه رو تحویل اون شخص خریدار میدیم و به این صورت معامله‌مون رو انجام میدیم. داخل بازار هم ما هر ارزی رو بخوایم معامله کنیم میایم با تتر این کار رو انجام میدیم. ما استیبل کوین های دیگه هم داریم مثل BUSD، مثل USDC، یادم رفته 2 تا دیگه هم داریم در حال حاضر و میتونه تعدادشون خیلی بیشتر هم بشه. اما معاملات ما اکثرا با تتر، یعنی الان بیشترین حجم معاملات با خود تتر داره انجام میشه. یعنی شما بیت کوین بخواید بفروشین، BNB، هر چیزی رو با تتر بیشترین حجم معاملات رو داره و با این انجام میدیم. همه ما معاملاتمون در حال حاضر که داره این کلیپ براتون ضبط میشه تمامی معاملات با تتر انجام میشه و قیمتش هم همیشه $1 و برای خرید و فروشش هم جلسه آخر بهتون میگیم که داخل صرافی با چجوری تتر رو تهیه کنیم. اما سوال خیلی ها که باید سرمایه داشته باشیم برای بازار کریپتو و ترید کردن یا نه. ببینید مهمترین داستانی که هست اینه که اسمش بازار مالیه. شما باید پول رو داشته باشید تا بتونید داخل بازار ورود کنید، یعنی اینجوری نیست که با دست خالی بیاید. اما بازار این مالی مثل بورس آمریکا، فارکس و کریپتو پر ریسک هستن و میتونم بهتون بگم کریپتو از همشون ریسکش بالاتره، چون یک بازار نوپاییه، بازار کوچیکی، هنوز به اون پختگی نرسیده، نوسان‌های عجیب غریب زیاد داره و ریسک بیشتری براتون داره. اما همونجور که ریسک زیادی داره ریوارد بیشتری هم براتون داره. یعنی شما شانس اینو که با پولهای کم سودهای خیلی بزرگ بگیرین رو دارین، اما خب ریسکش هم بالا. شما باید اینو در نظر بگیرین برای فعالیت در بازارهای مالی، چه فارکس، چه کریپتو، چه بورس آمریکا، بورس ایران، هر چیزی. باید پولی رو بیارین که این پول در صورت از دست رفتن، حالا خودتون تبدیلش کنید به صفر، نابودش کنید، یا حسابتون هک بشه یا هر اتفاق دیگه، این پول زندگیتون رو از هم نپاشونه، زندگیتون رو تحت تاثیر قرار نده. میگم پول مازاد، ولی واقعا باید پولی باشه که توانایی ریسکش رو داشته باشین. یه نفر میاد میگه من توانایی ریسکم 10 میلیونه،
یکی 100 میلیونه، یکی 10 میلیارده، متفاوته. نسبت به زندگی و شرایط مالی و شغلی خودتون باید تصمیم بگیرید که چه مبلغی رو بیارین داخل بازار. اما خوبی این بازار و این شغل اینه که شما هر چقدر سرمایه داشته باشین به شما این امکان رو میده که رشدش بدین اگر تریدر باشین، اگر اصول کار رو بلد باشین. این نکته مهم این وسط اینه که خیلی‌ها با پول زیاد میان و حسابا رو خراب میکنن، صفر میشن، چون اون تخصص رو ندارن، مهارت رو ندارن. شما وقتی اون مهارت رو داشته باشین میتونید به سوددهی برسید. پس اول آموزش و مهارت و بعد ورود به بازار. اصلا مهم نیست که شما چقدر توانایی مالی دارین، اول آموزش، اون قدم اوله این مورده، وگرنه در عرض 5 دقیقه شما کل پولتون، سرمایه‌تون میتونی از دست بدید. و این شغلیه که بالای 90% افراد شکست میخورن. اگر 100 نفر ما داشته باشیم، 90 نفر، 95 نفرشون شکست میخورن و 5 نفر به نتیجه میرسن. ولی اون 5 نفری که به نتیجه میرسن واقعا ارزشش رو داره براشون و تلاشی که کردن نتیجهش رو میبینن. بسیار بسیار موقعیت ارزشمندیه که شما بتونید شغلی رو یاد بگیرید که درآمدتون خیلی بتونه رشد کنه و یه جور بهتون بگم که ته نداره. خیلی ساده بهتون بگم ته نداره. شما هر چقدر پول داشته باشین باز میتونید اونو رشدش بدید. و مسئله دیگه این که سرمایه گذاری و ترید خیلی با هم دیگه متفاوت هستن. خیلی با هم دیگه تفاوت دارن. شما برای سرمایه گذاری با اطلاعات فاندامنتالی و پروژه شناسی هم داخل کریپتو بلد باشید. اما برای ترید کردن اطلاعات جزئی کافیه و بقیه داستان میره روی چارت و تحلیل تکنیکال و با اون ما ترید میکنیم و ما نیاز نداریم که همه ارزا رو بشناسیم و بدونیم دارن چی کار میکنن. ما با یه دونه ارز، با خود بیت کوین هم ترید کنیم برامون کافیه. نیاز نداریم 100 تا 200 ارز رو حتما داشته باشیم. این سوال میتونم بگم خیلی پرتکرار که الان بازار فارکس خیلی گرمه، همه تبلیغات فارکس رو میکنن. آیا فارکس بهتره یا کریپتو؟ همونجور که بهتون گفتم اصل داستان مهارت تریده. شما تریدر بلد باشین میتونید تو هر بازاری فعالیت کنید. هر بازاری که بهتر درکش کردین، خودتون راحت تر بودین، داخل همون ترید کنید و نیاز نیست داخل همه بازار ترید کنین یا اینکه بگیم فارکس بهتره، کریپتو بهتره. اصلا بهتری به نظر من وجود نداره. اونجایی برای شما خوبه که خوب دارین فعالیت میکنید و سود میکنید. اما اگر فکر کنید داخل فارکس سود نکردید بیاید داخل کریپتو بهتر سود میکنید، یا اینکه داخل بازار کریپتو ترید کنید و نتیجه نگیرید بعد بیاید بازارتون رو عوض کنید، من فکر نمی کنم بهتون کمک کنه، چون شما ضعف ترید دارید. ولی وقتی که شما تریدر خوبی هستید، توانایی ترید دارید، میتونید به بازارهای دیگه هم ورود کنید. یعنی اول داخل یک بازار متخصص میشین، تسلط کافی رو پیدا میکنید و بعد بازارتون عوض میکنید، نه اینکه همزمان بخواید هر دو رو با هم دیگه ادامه بدید. چون کلیت داستان ترید کردن یه چیزه، اما شناخت بازار مهمه. بازار فارکس یه سری رفتار داره و یه سری قوانین داره و بازار کریپتو شرایط متفاوتی داره. و این نکته رو بهتون بگم که هر چقدر شما تجربتون بیشتر بره بالا، راحت‌تر داخل بازار فعالیت میکنیم و این طبیعیه. داخل هر کاری ما تجربه میره بالا، نتیجه بهتری میگیریم. اما این یک مسیر 3 ساله است. یعنی حداقل شما 3 سال باید داخل بازار فعالیت کنید تا بتونید به خودتون بگید دیگه مسیر رو یاد گرفتین، تریدر شدین و به اون سوددهی مستمر رسیدین. اینکه 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه، 1 سال سود کنید کافی نیست، چون بازار تغییر میکنه، بازار خرسیه، بدگاویه و این چرخه همینجور تغییر میکنه، شرایط تریدش فرق میکنه. اتفاقاتی که از نظر اقتصاد کلان در کل دنیا داره میفته، اینا همش تاثیر داره روی بازار و در شرایط‌های مختلف شما باید بتونید ترید کنید و فقط با 1 ماه 2 ماه نمیتونید خودتون رو قضاوت کنید بگید دیگه من تریدر شدم یا اینکه نه من تریدر بدی هستم. شما باید این مسیر رو ادامه بدید تا به اون نتیجه و سوددهی مستمره برسید. در حال حاضر برای فعالیت در کریپتو ما یه سری مشکل داریم، به عنوان اینکه ایرانی هستیم و تحریم هستیم، صرافه معتبر به ما خدمات نمیدن، مثل بایننس اعراض هویت ها رو اجباری کردن و وقتی بفهمن ما ایرانی هستیم
به ما خدمات نمیدن و صرافی‌هایی که معتبر هستن در کل دنیا به ایران و چند تا از کشورهای دیگه خدمات نمیدن. ما باید از صرافی‌های استفاده کنیم که احراز هویتشون اجباری نیست و برای ما خطری ندارن و یه جورایی باید بین بد و بدتر رو انتخاب کنیم و این ریسک رو ما همیشه داریم، ریسک احراز هویت متاسفانه و ریسک هک شدن. چون این هک شدن فرقی نداره، ما چه ایرانی باشیم چه خارجی همیشه این خطر هک شدن از سمت هکرها رو داریم و هر چقدر ما مسائل امنیتی رو رعایت کنیم اتفاق ممکنه بیفته. به خاطر همین باید خیلی مدیریت شده پولمون رو بیاریم داخل بازار و فعالیت کنیم، چه داخل صرافی چه داخل ولتامون و فکر همه جاش رو کرده باشیم. اما نکات مثبتی که کریپتو داره میتونم بهتون بگم یکی از مهمتریناش همینه که ساعت کاری نداره، یعنی 24 ساعته بازه. برعکس بازار فارکس که شنبه یک شنبه ها تعطیله، بازار کریپتو 24 ساعته بازه و تعطیلی نداره. اما این به این معنی هم نیست که ما 24 ساعته ترید کنیم. ما یه سری تایم‌های خاص بهتون میگم که روی چارت اصلا متوجه میشید که الان ترید کنید یا برید مثلا 2 روز دیگه بیاید. تایم خاصی نداره، محدودیت نداره و نکته مثبتی که داره در این لحظه که دارم با شما صحبت میکنم اخبار خیلی روی این بازار تاثیر نداره. یعنی موقعی که داده های مهم اقتصادی منتشر میشه، اتفاقاتی که روی بازار فارکس میفته و تاثیر میذاره در بیشتر مواقع روی بازار کریپتو تاثیرش رو نمیبینه. اون بازار متفاوتی، اینجا اصلا یک دنیای متفاوتیه، اما یک سری از اخبارها، یک سری از اتفاقات کل بازارهای مالی رو تحت تاثیر قرار میده و بازار کریپتو هم این اتفاق براش میفته. اما میتونم بهتون بگم درصد کمی در این لحظه تحت تاثیر قرار میگیره از این اتفاقات و این اخبارها و خود بیت کوین و آلت کوین ها باز متفاوت دارن تاثیر میگیرن و فعالیت میکنن. پروژه هاشون اگر نکات مثبتی براشون اتفاق بیفته رشدهای خیلی خوب دارن و اگر منفی باشه ریزش های خیلی سنگین رو دارن و کلا متفاوته با چیزی که ما داخل فارکس داریم تجربه میکنیم. و نکته مهمی که داریم اینجا سرمایه است، یعنی بازار کریپتو به شما این امکان رو میده با سرمایه حتی $100 هم ورود کنید به بازار، ترید کنید، تجربه کسب کنید و بتونید رشد کنید. مثل بازار فارکس یا بازارهای دیگه نیست که بخواین حتما یک سرمایه بالایی داشته باشین و اینجا بازاریه که بهتون گفتم این فرصت رو بهتون میده که با پول کم بتونید به عددهای خیلی بزرگ برسید و نتیجه عالی بگیرید. یکی از نکات بسیار مهم دیگه جابجایی راحت پوله که شما به صورت نامحدود هر چقدر پول بخواید جابجا کنید به هر کجا از دنیا در عرض 3-4 دقیقه این اتفاق میفته و فقط $1 کارمزد پرداخت میکنه. به صورت همون تتر شما میتونید انتقال بدین از کیف پولتون به کیف پول هر شخص دیگه که میخواین و هیچ محدودیتی هم ندارید. و موقعیت‌های سرمایه گذاری که در سال 2022 و 2023 ایجاد شده و قبلتر هم بوده، به نظر من بازار کریپتو از نظر سرمایه گذاری درست پر ریسکه اما ریواردهای خیلی خوبی میتونه بده اگر اصولی این کار انجام بشه و با علم و در زمان مناسب و با مدیریت سرمایه مناسب. به نظر من نتیجه خیلی خوبی داره و حتما روی این گزینه هم میتونید فکر کنید.